بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. بنده صاحب جعفری هستم از کشور پاکستان. در قم شاغل به تحصیل هستم. این غزل عاشورایی را تقدیم شما میکنم که این رو ضبط میکنم برای برنامه ضیافت همزبانی خبرگزاری تسنیم و در ضمن تشکر میکنم از خبرگزاری تسنیم که زمینه ساخت تا سعادت شعرخوانی نصیبم شد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کربلا محور افکار حقیقت گردید، ہر شہید آیے قرآن مودت گردید. ای مسلمن تو مکن خوف ز فوج باطل، یاد کن کرب و بلا فاتح کثرت گردید. یکی میدان غدیر است و یکی کرب و بلا، ہر یکی مطلع خورشید ولایت گردید. اور دید خورشید کے در کرب و بلا حنجر خشک، دید خورشید کے در کرب و بلا حنجر خشک. قاتل تیغ و تبر خنجر و بیعت گردید. سر شبیر بریدند در آغوش بتول، زرد از کرب پسر چہرہ عصمت گردید. درمیان حق و باطل شد حد فاصل، درمیان حق و باطل شد حد فاصل. بود شش ماہی کے نائل به شہادت گردید. سوی میدن چو فرستاد علی را مولا، پرز خون جگرش عکس رسالت گردید. اور شامیان آب ببستند که تضحیک کنند، شامیان آب ببستند که تضحیک کنند. تشنگی باعث تشہیر امامت گردید. سرخرو سجدہ معبود شد از خون حسین، سرخرو سجدہ معبود شد از خون حسین. خون شیریخ ولی عشق ضمانت گردید. گفت وجدن به من ای صاحب حق بن تو ببین، گفت وجدن به من ای صاحب حق بن تو ببین. کربلا باعث تعظیم خدایت گردید. تشکر.